هنوزم یادته؟ فکر میکردم بزرگ که شدم قراره خیلی خوشحال بشم. راستش رو بخوای چیزی که فکر میکردم نشد، چون فکر میکردم بزرگ شدن یعنی بالاخره دستم باز میشه، هر کاری دلم بخواد میکنم، هر جا بخوام میرم، دیگه کسی بهم نمیگه چیکار کنم چیکار نکنم. ولی خب خبر نداشتم قبل از اینکه بزرگ بشم باید کلی چیز از دست بدم، باید از جایی که به دنیا اومدم دل بکنم، باید مهاجرت کنم، جنگ رو ببینم، گرونی رو ببینم، بفهمم بعضی آدم ها فقط چون عقیدهشون با تو فرق داره میتونه زندگی تو رو سخت تر کنن. باید بفهمم همیشه قرار نیست چیزایی که دوست داری رو داشته باشی. تو اون موقع فقط بچه بودی، فکر میکردی بزرگ شدن خیلی قشنگه. منم دلم میخواد برگردم به همون فکری که داشتیم. راستش تو خیلی زود بزرگ شدی.